امشب در 24 موج واکنش‌های جهانی به مرگ مشکوک الکسی ناوالنی در روسیه. جو بایدن گفته ولادیمیر پوتین قطعاً مسئول مرگ ناوالنیه. درخواست‌های گسترده برای تحقیقات بین‌المللی و پاسخگویی روسیه. حمله سایبری آمریکا به کشتی جاسوسی جمهوری اسلامی. NBC نیوز میگه این حمله بخشی از پاسخ واشنگتن به حملات نیروهای نیابتی تهرانه. انتقال 59 میلیون بشکه نفت ایران توسط نفتکش‌های تحت پوشش بیمه آمریکایی. نیویورک تایمز میگه تحریم‌های دولت بایدن نتونسته میلیاردها دلار درآمد نفتی جمهوری اسلامی رو متوقف کنه. و لغو حج عمره امسال برای زائران ایرانی. تهران میگه ریاض همکاری نکرده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه واکنش‌ها به مرگ مخالف سرشناس ولادیمیر پوتین در زندان، ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا گفته که رئیس جمهوری روسیه رو مسئول مرگ الکسی ناوالنی میدونه. جاستین ترودو نخست وزیر کانادا هم مرگ آقای ناوالنی رو یک تراژدی خونده که نشون میده به گفته او پوتین دقیقاً چقدر هیولاه. آقای ناوالنی منتقد و مخالف سرشناس ولادیمیر پوتین در زندان بود که درگذشت. مقامات زندان گفتن ناوالنی 47 ساله روز جمعه بعد از قدم زدن ناخوش شد و تقریباً بلافاصله از هوش رفت. هنوز دلیل مرگ این فعال سیاسی جوان در زندان روسیه مشخص نیست. ناوالنی حدود 2 ماه پیش بعد از حدود 3 هفته بیخبری در زندانی در سیبری پیدا شده بود. او به اتهام افراطگرایی به 19 سال زندان محکوم شده بود. یولیا ناوالنایا همسر الکسی ناوالنی ساعتی پیش درباره مرگ او گفت ولادیمیر پوتین باید شخصاً جوابگوی تمام کارهای وحشتناکی که انجام داده باشه. اگر این حقیقت داشته باشه، میخوام پوتین و همه اطرافیانش و دولتش بدونند در قبال کارهایی که با کشور ما، خانواده‌ام و همسرم کردند باید پاسخگو باشند. و میخوام از کل جامعه جهانی، همه شما در این اتاق و مردم در سراسر جهان بخوام که با هم متحد بشیم و این شیطان رو شکست بدیم. رژیم وحشتناکی رو که حالا در روسیه است. این رژیم و ولادیمیر پوتین باید شخصاً جوابگوی تمام کارهای وحشتناکی که در سالهای اخیر در حق کشور من و کشور ما روسیه انجام دادند باشند. همکارانم مریم رحمتی از استودیوی ما در نیویورک و احمد صمدی خبرنگار ما که برای پوشش نشست امنیتی مونیخ به این شهر رفته با ما هستند. با مریم شروع می‌کنم. در همین ساعت‌های گذشته واکنش‌های بین‌المللی بسیار زیاد بوده، نه فقط اینجا در آمریکا بلکه در سراسر جهان. دقیقا همینطوره فرداد. از واکنش‌ها در آمریکا شروع می‌کنم. واکنش‌ها به مرگ الکسی ناوالنی در آمریکا بسیار گسترده بوده. از مقام‌های بلندپایه دولت آمریکا گرفته تا مقامات پیشین، چهره‌های سیاسی، مردم و رسانه‌های آمریکا این خبر رو شوکه کننده و دردناک توصیف کردند. سازمان ملل و سازمان‌های حقوق بشری هم مرگ این منتقد دولت روسیه رو شوکه کننده خوندن و بهش واکنش نشون دادن. نکته قابل توجهی که فرداد در این مورد درباره واکنش ها وجود داره اینه که همه یک نکته مشترک دارن و اون هم اینه که همه پوتین رو مسئول مرگ الکسی ناوالنی میدونن. تازه ترین واکنش ها در ایالات متحده از سوی رئیس جمهوری آمریکا و همچنین دبیرکل سازمان ملل بوده. دبیرکل سازمان ملل در این مورد یک بیانیه صادر کرده و گفته از خبر مرگ مخالف دولت روسیه در بازداشت شوکه شده. دبیرکل سازمان ملل به خانواده ناوالنی تسلیت گفته و خواستار تحقیقات کامل، جامع و شفاف در مورد شرایط مرگ ناوالنی شده. دفتر حقوق بشر سازمان ملل هم از مقام‌های روسیه خواسته که تحقیقات قابل اعتمادی رو در باره علت مرگ الکسی ناوالنی انجام بدن. اگنس کالامار دبیرکل سازمان عفو بین‌الملل هم یک بیانیه داده و گفته که بارها تلاش کردند که الکسی ناوالنی رو بکشند و بالاخره موفق شدند. کالامار خواستار پاسخگو کردن ولادیمیر پوتین در زمینه مرگ الکسی ناوالنی شده. اما جو بایدن رئیس جمهور آمریکا ساعتی قبل در یک کنفرانس خبری در مورد مرگ ناوالنی گفت که هیچ شکی وجود نداره که پوتین مسئول مرگ این چهره مخالف دولت روسیه هستش. بایدن گفت که ناوالنی چیزی بوده که پوتین
پوتین نبوده. بایدن گفت ناوالنی شجاع، صاحب اصول و متعهد به روسیه بوده. رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد که داره گزینه‌هایی رو بررسی میکنه در مورد مرگ ناوالنی علیه روسیه و آمریکا به زودی در این مورد تصمیم خواهد گرفت. با هم بخشی از سخنرانی بایدن رو ببینیم. میدانید مثل میلیون ها نفر در سراسر جهان من هم از شنیدن این خبر مرگ الکسی ناوالنی خشمگین شدم، ولی تعجب نکردم. او با شجاعت در برابر فساد، خشونت و تمام اعمال نادرست دولت پوتین ایستاد. در پاسخ پوتین دستور مسموم سازی اون رو داد. او را دستگیر کرد، او را به جرایم ساختگی متهم و محاکمه کرد، او را به زندان فرستاد، او را در انزوا نگه داشت. با این حال حتی اینها هم نتوانست او را از افشاگری دروغ‌ها باز دارد. حتی در زندان او صدای قدرتمندی از حقیقت بود که وقتی به آن فکر می‌کنید واقعاً شگفت‌انگیز است. و او می‌توانست پس از تلاش برای ترورش در سال 2020 که او را به سرحد مرگ رساند، در تبعید به زندگی امن ادامه بدهد. ولی او که در آن زمان خارج از کشور بود به روسیه بازگشت، با علم به اینکه اگر کارش را ادامه دهد احتمالاً زندانی یا حتی کشته خواهد شد. اما باز هم بازگشت، چون عمیقاً به کشورش، به روسیه ایمان داشت. اگر گزارش‌های مرگش درست باشند و من دلیلی برای شک در آنها ندارم، مقامات روسیه داستانی را خودشان خواهند گفت. اما اشتباه نکنید. پوتین مسئول مرگ ناوالنی است. پوتین مسئول است. همچنان با همکارانم مریم رحمتی از نیویورک و احمد صمدی از مونیخ هستیم. احمد، جایی که تو هستی کنفرانس امنیتی مونیخ به شدت تحت تاثیر کشته شدن یا مرگ آقای ناوالنی قرار گرفته. اتفاقا همین اول برنامه صدای همسر او رو پخش کردیم که او هم همونجا در کنفرانس مونیخ هست. بگو که چه میگن کسانی که در این نشست شرکت کردن. فردا کنفرانس امنیتی مونیخ به نظر میاد که 3 بار توسط آقای پوتین شوکه شده. یعنی یک بارش رو خود آقای پوتین حضوری در سال 2007 این کار کرد، یعنی زمانی که فکر میکردن که جامعه جهانی که روسیه میتونه که یک کشور عادی باشه و با جامعه جهانی تعامل بکنه. آقای پوتین در همین ساختمان پشت سر من در سخنرانی خودش به گونه‌ای اظهار نظر کرد که یک بار دیگه همگان فکر کردن که جهان دوباره باید به جنگ سرد برگرده و در همین کنفرانس آقای پوتین اعلام کرد که تمام جنگ‌هایی که داره در دنیا اتفاق میفته عاملش ایالات متحده و دوستان اون هستن و همون موقع هم بود که اعلام کرد که گسترش ناتو به سمت شرق بسیار خطرناک هستش. دفعه بعدی که این اتفاق افتاد 2 سال پیش بود که در واقع روسیه به اوکراین حمله کرد و اون موقع هم این کنفرانس با شوک مواجه شد و حالا مرگ ناوالنی بود که تمام کسانی که در این ساختمان پشت سر من حضور داشتن بیش از 60 تن از رهبران دنیا اومدن اینجا و امروز فکر می‌کردن که میخوان درباره جنگ اوکراین صحبت کنن، در مورد جنگ بین اسرائیل و حماس صحبت بکنن، شاید در خصوص جنگ‌های سایبری که وجود داره، در واقع خطرات اقلیمی که وجود داره درباره اونها صحبت کنن. اما به یک باره همه چیز فرو ریخت و بهت زده شدن که مجبور شدن همگی در خصوص الکسی ناوالنی صحبت کنند. معاون رئیس جمهور ایالات متحده سخنانش رو با در خصوص ناوالنی شروع کرد و این نشون داد که چقدر این موضوع مهم هستش و یک بار دیگه توجهات جهانی به سمت روسیه معطوف شد و این بار با یک موضوع حقوق بشری و کشته شدن یک مخالف دولت. این میگم کشته شدن چون این نظر اتحادیه اروپا هست، میخوام بهش بپردازم. امروز اتحادیه اروپا بیانیه‌ای رو صادر کرد و خب نشون میده در این بیانیه که بارها مقامات اروپایی با دولت روسیه در خصوص ناوالنی صحبت کردن. در بیانیه‌ای که اتحادیه اروپا صادر کرده خانم فوندرلاین و آقای جوزف بورل در اون رو امضا کردن، در واقع در اون اشاره میکنن که بارها به مقامات روسیه گفتن که ما نگران جان او هستیم. ظاهرا الکسی ناوالنی در زندان با او بدرفتاری شده و با او شکنجه شده، شکنجه‌های روحی و جسمی موردش قرار گرفته و در این بیانیه اعلام میشه که پوتین و دولت او به آرامی الکسی ناوالنی رو به قتل رسوندن، چرا که اونها از مخالفان خودشون که
که مردم روسیه هستن هراس دارن و در این بیانیه تاکید کردن که دولت روسیه باید پاسخگو باشه و تمام ادله خودش رو باید ارائه بده که اگر اتفاقی برای اون نیفته. اما خب سایر کشورهای اروپایی هم که در اینجا حضور دارن مقاماتشون نسبت به این موضوع واکنش نشون دادن، از نخست وزیر بریتانیا، از وزیر امور خارجه آلمان، صدر اعظم آلمان و تمام وزرای خارجه کشورهای مختلف که در اینجا هستن و در واقع نظر خودشون رو بیان کردن، در یک موضوع مشترک هستن و اون اینکه خود دولت آقای پوتین و شخص آقای پوتین رو در این موضوع مقصر میدونن و خواستار این هستن که باید پاسخگویی در این خصوص صورت بگیره و در واقع اعلام کنن که چرا این اتفاق برای الکسی ناوالنی افتاده. ضمن اینکه خب به هر حال تصاویری هم امروز منتشر شد در فضای مجازی که نشون داد الکسی ناوالنی حال خوبی داره و مادرش امروز گفتگو کرده و گفته که 12 فوریه با او صحبت کرده و او کاملا حالش خوب بوده و اینکه حالا به او جان خودش رو از دست داده به هر حال شک‌ها و تردیدهایی رو ایجاد کرده در خصوص صدق گفته‌های دولت روسیه. ممنونم از هر دوی شما. احمد صمدی از محل کنفرانس امنیتی مونیخ هست همین شهر با ما و همینطور مریم رحمتی خبرنگار ما در نیویورک. کمی پیشتر هم تصاویر زنده رو داشتیم از لندن پخش می‌کردیم. نمیدونم همکارانم دوباره بتونن روی صفحه بیارن یا نه. مربوط به تظاهراتی است که همین الان در روبروی سفارت فدراسیون روسیه در مرکز شهر لندن در جریان هست. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا درباره مرگ الکسی ناوالنی هم گفته بیشتر از هر چیز مرگ او در زندان نشون دهنده ضعف و پوسیدگی نظامیه که پوتین ساخته. ما از روسیه گزارش‌هایی درباره مرگ الکسی ناوالنی شنیدیم. بیشتر از 10 از پوتین الکسی ناوالنی را تحت تعقیب قرار داد، مسموم و زندانی کرد. اول و مهمتر از همه باید ببینیم که گزارش‌ها از مرگش حقیقت داره یا نه. ما با همسر و خانواده‌اش همدلی می‌کنیم. بیشتر از هر چیز مرگ او در زندان روسیه و تثبیت و ترس از یک مرد نشان دهنده ضعف و پوسیدگی در قلب سیستم است که پوتین ساخته. ما با بسیاری از کشورهای دیگر درباره الکسی ناوالنی صحبت می‌کنیم، خصوصا اگر این گزارش‌ها صحت داشته باشد. تورج عطابکی پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام با ماست. آقای عطابکی، چقدر فکر می‌کنید که مرگ آقای ناوالنی هم به این شکل در این سن جوانی میتونه بر روابطی که همین الان هم کم و بیش خصمانه است بین فدراسیون روسیه و غرب سایه بندازه و اون رو تاریک‌تر از قبل بکنه؟ بی تردید میتونه این کار رو بکنه و من گمان دارم که در ماه‌های آینده اتحادیه اروپا، کشورهای غربی تحریم‌های تازه‌ای رو اعمال خواهند کرد علیه پوتین و روسیه و مرزهای در حقیقت تازه‌ای رو برای شکل دادن به روابط تازه‌تری خواهند کشید. به خاطر اینکه همونطوری که اشاره شد در گزارشتون، این یک مرگ نیست، این یک قتل سیاسیه. از پیش همه گفته بودند فرستادن ناوالنی به این زندان مخوف در منتهی علیه قطب شمال چیزی نیست به جز فرستادن به مسلخ مرگ. همه میدونستن این رو. این زندان‌ها از زندان‌های مخوف دوران شوروی باقی مونده که هزاران آدم‌ها اونجا رفتن و باز نگشتن. همه این رو میدونستن و پوتین وقعی به این اخطارها نگذاشت و شرایط رو جوری رقم زد و جوری سامان داد که ناوالنی از پای در بیفته. بنابراین روایت روسیه هرچه باشه، کشورهای غربی، اتحادیه اروپا و بسیاری از کشورهای جهان این روایت رو قبول نخواهند کرد. آقای پوتین همین الان هم با انتقادات زیادی روبرو هست. چرا فکر میکنید واقعا چنین میکنه با یکی از مخالفانش؟ آقای ناوالنی رو میتونست در حبس خانگی نگه داره، در یک زندان نسبتا معقولتری در مسکو یا نقاط جنوبی‌تر فدراسیون روسیه نگه داره. چرا فکر میکنید چنین کرده؟ یا میخواد پیامی به مخالفانش بفرسته یا واقعا براش اهمیتی نداره؟ ببینید، در کارنامه آقای ناوالنی ما یک بی‌پروایی بسیار چشمگیر در نقد استبداد حاکم روسیه میتونیم ببینیم. این رو کمتر سراغ داشتیم در روسیه. بنابراین حکومت‌های مستبد از جمله حکومت آقای پوتین خیلی غیر قابل پیش بینی هستند و به خاطر غیر قابل پیش بینیشون تلاش میکنن هر صدای مخالف
به ویژه اون صدایی که رساتر از همه است خاموش کنن. ما در آستانه یک انتخابات هستیم، یک جنگ 2 ساله تمام عیار جاریه و آقای پوتین نگران اینه که وضعیت کنونی به گونه ای رقم بخوره که نارضایتی عمومی رو در پی داشته باشه و این در حقیقت تمام طرح‌های آقای پوتین رو برآب کنه. به خاطر این من گمان میکنم به وارونه آنچه که دیگران میگن که در حقیقت ناولنی نفوذی در روسیه نداشت و این پوتین بود که همه حرفا رو میزد، تمام دستگاه‌های تبلیغاتی روسیه رو نگاه کنید، در حقیقت اتهامات بسیار بسیار سخیف به آقای ناولنی بود. او رو عامل ناتو گفتند، او رو جاسوس بریتانیا، جاسوس انگلیس، ایالات متحده امریکا خوندن. هزار برگه دروغ علیه او ساختند، به دادگاه بردن، 19 سال زندانی بهش دادن و در مخوفترین زندان قطب شمال فرستادن. این چیزی نیست جز نگرانی یک حاکم مستبد از اینکه میتونه در حقیقت این استبداد ریشه های سوس داشته باشه. شما تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام با ما. این رو هم اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به این موضوع می‌پردازیم. 3 مقام آمریکایی به NBC نیوز گفتن آمریکا هفته پیش به یک کشتی نظامی ایرانی حمله سایبری کرده. به گفته این مقامات کشتی ایرانی در دریای سرخ و خلیج عدن در حال جاسوسی از کشتی‌های باری بوده. بنا به این گزارش حمله سایبری به کشتی بهشاد با هدف محدود کردن توانایی اون در جمع‌آوری اطلاعات برای شبه نظامیان حوثی در یمن بوده. مقامات آمریکایی به NBC نیوز گفتن دولت بایدن این حمله رو در پاسخ به حمله پهپادی شبه نظامیان مورد حمایت ایران به پایگاه برج 22 انجام داده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، بالقوه چه حملاتی میتونستن انجام داده باشن علیه این کشتی؟ خب به هر حال حمله در درجه اول میتونسته که یک حمله کینتیک باشه با استفاده از سلاح، همونطوری که ساویز رو در آوریل 2021 از کار انداخت، به شدت آسیب زد بهش و مجبورش کرد بعد از مدتی برای تعمیر به ایران یدک کشیده بشه. اون زمان چند ماه بعد بهشاد جای اونو گرفت. در این مورد اون کار گفته میشه البته کار اسرائیل بوده. در ادامه جنگی که در اون فاصله 2019 تا 2021 بین ایران و اسرائیل در جریان بود در دریا، ایران کشتی‌های اسرائیلی رو میزد، اسرائیل هم گفته میشه که به کشتی ایران در دریای سرخ حمله میکرد. در این مورد خاص به خاطر اینکه به هر حال ایالات متحده سیاست خودش رو اعلام کرده که حمله به اهداف ایرانی نیست و سعی میکنه در حوزه دفاع از خود باقی بمونه، از این سطح خارج‌تر نشه. طبیعتاً با توجه به اینکه کشتی‌هایی مثل ساویز و بهشاد از قدیم مشخص بود که در کنار نقش اعلام شده و رسمی خودشون که به عنوان پایگاه شناور گاردهای مسلح کشتی غیر نظامی هستند، در کنارش کار دیگه هم انجام میداده، کار مخفی از جمله جمع‌آوری اطلاعات در مورد ترافیک کشتیرانی و همینطور انتقال این اطلاعات به متحدینشون در یمن که حوثی‌ها بودن، چه در زمان جنگ با عربستان سعودی و چه در شرایط فعلی که حوثی‌ها دارن سعی میکنن که کنترل کشتیرانی در منطقه رو در دست بگیرن. ببخشید حرفتون فکرم تموم شد. به نظر میرسه که خیلی محاسبه شده اما این واکنش‌ها داره صورت میگیره. اینطور نیست؟ چون گمان میکنم، اگر اشتباه میکنم شما کارشناس امنیتی هستید من اصلاح بکنید، اگر میخواستن آمریکایی‌ها میتونستن به صورت فیزیکی همین کشتی رو منهدم کنن. بله، همونطور که عرض کردم میتونستن به صورت کینتیک یا فیزیکی اون کشتی رو آنچنان از کار بندازن که مجبور بشه برای تعمیر به ایران برده بشه و تا زمانی که کشتی مثل خود ساویز دوباره بیاد جای اونو بگیره یک مدتی وقفه میافتاد. ولی تشخیص دادن که احتمالاً اگر این گزارش ها درست باشه که با یک حمله سایبری به کارایی این کشتی صدمه بزنن. ما میدونیم که از درست روزهای پیش از شروع حملات هوایی آمریکا و بریتانیا به هدفهای حوثی در یمن، کشتی بهشاد از موقعیت خودش که از سال 2021 اونجا بود، یعنی در روبروی مجموعه جزایر دهلک در
روبروی هودیده در میانه مسیر کشتیرانی جابجا شد، به سمت جنوب حرکت کرد و از باب المندب عبور کرد، در خلیج عدن به ادامه ماموریت خودش ادامه داد، زمانی که ناوگروه نیروی دریایی ایران هم در همون منطقه بود و تقریبا به صورت غیر مستقیم ازش حفاظت می‌کرد این ناوگروه. و میدونیم که خب این کشتی‌ها وقتی که از ترافیک کشتیرانی بتونن اطلاع پیدا بکنن، موقعیت اونها رو میتونن با تلفن‌های ماهواره‌ای به دوستان خودشون در یمن اطلاع بدن و اونها با استفاده از مختصاتی که بهشون داده میشد این درون‌ها و یا موشک‌های خودشون رو به سمت موقعیت کلی هدف شلیک بکنن. ولی به نظر میرسه که این داده ها با توجه به اینکه این اهداف متحرک هستند، سرعت رسیدن به دقیقاً مصرف کننده و انتقال اونها به اون سیستم تسلیحاتی به اندازه‌ای نبوده که بتونه به موقع شلیک بشه تا این موشک بتونه اگر سیستم اپتیکی برخوردار باشه بتونه در یک مخروط مناسبی از نظر میدان دید در روبروی هدف قرار بگیره که بتونه هدف خودش رو پیدا بکنه با دوربین اپتیکی خودش و روی اون قفل بکنه به هدف بخوره. و این محاسبه‌ای که من کرده بودم چیزی حدود حداقل 300 متر معمولا این موشک‌ها به هدفشون نمیخورند، خطا میرن و این نشون دهنده اینه که فاصله پرتاب موشک‌ها که چیزی حدود 300 کیلومتر از داخل محدوده حوثی‌ها بوده کافی نیست در حقیقت اون روند، اون زنجیره رسیدن اطلاعات که بتونه موشک‌ها رو به موقع بتونه به هدفشون برسه. موارد خیلی محدودی بوده که موشک‌ها به هدفشون خوردن که شاید تا حدی به خاطر شانس بوده. حالا این کشتی وقتی که وجود نداشته باشه دیگه طبیعتاً اون انتقال اطلاعات خیلی سخت‌تر میتونه انجام بشه و شاید بخشی از اطلاعاتی که حوثی‌ها نیاز دارن برای اینکه بتونن کشتی‌ها رو کشتی‌هایی که بعضی از اونها سیستم AIS خودشون رو خاموش می‌کنن بتونن پیدا بکنن، موقعیتشون رو پیدا بکنن و مختصاتشون رو به سیستم‌های خودشون میدن. در مقابل چیکار میتونن بکنن؟ میتونن از دوربین‌های اپتیکی با قدرت خیلی بالا استفاده بکنن که این دوربین‌ها روی قایق‌ها یا ترجیحاً در جزایری که در کنترل حوثی‌ها هست و مشرف به خطوط کشتیرانی اینا رو قرار بدن تا بتونن که این حملات خودشون رو با استفاده از این اطلاعات با دقت کمتر انجام بدن. اتفاقا همین لنجی که پیروز چند روز پیش نیروی دریایی آمریکا تسخیر کرد و سلاح‌های اون رو ضبط کرد حامل تعداد قابل توجهی از این دوربین‌ها بود. اگه دقت بکنید به عکس‌ها می‌بینیم که دوربین‌های خیلی با قدرت بالا در این کشتی قایق بوده و احتمالاً ایرانی‌ها سعی می‌کردن برای جبران این به دقت این خلأ اطلاعاتی که حوثی‌ها پیدا کردن بتونن این دوربین‌ها رو در موقعیت‌هایی بتونن قرار بدن تا با دید بهتر بتونن کشتی‌ها رو احراز هویت بکنن و در نتیجه هدفگیری رو روی اونها انجام بدن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. تصاویر زنده داریم از نشست خبری زلنسکی و رئیس جمهوری فرانسه امانوئل مکرون. آقای مکرون همین لحظاتی پیش در همین نشست خبری گفت که کشته شدن الکسی ناوالنی نشون دهنده ضعف کرملین و ترس اون از هر کدام از مخالفان ولادیمیر پوتین هست. کنفرانس مطبوعاتی رو که رؤسای جمهور فرانسه و اوکراین شروع کردن به شدت تحت تاثیر مرگ الکسی ناوالنی قرار گرفته. میدونید که احتمالاً در روزهای گذشته شنید آقای زلنسکی برای امضای یک توافق امنیتی که هنوز جزئیات چندانی از اون منتشر نشده به الیزه به پاریس رفته تا با همتای فرانسویش دیدار بکنه. پیشتر هم آقای زلنسکی توافق مشابهی رو با دولت بریتانیا امضا کرده و تصاویر زنده رو می‌بینید از پاریس، جایی که امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه در کنار ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین در حال پاسخ دادن به خبرنگاران هستند و کنفرانس اونها به شدت تحت تاثیر مرگ الکسی ناوالنی قرار گرفته. C'est-à-dire c'est pas un accord de principe comme ce qui a pu exister par le passé qui, on l'a bien vu, en 2014 d'abord, puis en 2022 n'avait pas donné d'effet.
Là, ce sont des accords où on s'engage sur des moyens précis. المیادین از حمله آمریکا و بریتانیا به مواضع حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی در منطقه الجبنه در استان الحدیده در غرب یمن خبر داد. در همین حال معاون فرمانده ستاد مرکزی آمریکا سنتکام گفته نیروهای سپاه پاسداران در یمن حضور فیزیکی دارند و در کنار حوثی‌ها فعالیت می‌کنند. براد کوپر در مصاحبه با CBS گفته پرسنل سپاه در حال ارائه مشاوره و اطلاعات درباره اهداف به حوثی‌ها برای حمله به کشتی‌های تجاری در دریای سرخند. کوپر گفته سپاه هنوز در حال تامین مجدد حوثی‌هاست. این مقام نظامی آمریکا درباره اقدامات ارتش این کشور در قبال حمایت سپاه و تضعیف توانایی‌های حوثی‌ها گفته این یک تصمیم سیاسی و مسئولیت سیاستگزاران دولت آمریکاست. آقای کوپر گفته در این مرحله نقش این نهاد تنها آماده بودن و ادامه حملات تهاجمی برای دفاع. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. آقای صدزاده چطور است به نظرتون که علیرغم این همه حملاتی که آمریکایی‌ها دارن میکنن به خصوص به حوثی‌ها و دیگر گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه همچنان به ارسال سلاح ادامه میده تهران؟ بلکه یک برنامه دراز مدت 8 ساله هست. یعنی در حقیقت در 2014 که جنگ داخلی شروع شد حوثی‌ها یک انبار اسلحه بسیار بزرگی داشتن از زمانی که دولت یمن متحد وجود داشت و اینا اسلحه‌های روسی داشتن، اسلحه‌های چینی داشتن و حتی اسلحه‌های کشورهای عربی داشتن. این اسلحه در جنگ داخلی تا 2016 تقریبا 70% رو مصرف کرد. از 2016 تا حالا یعنی تا الان ایران بوده که به هر حال تعیین کننده قسمت اعظم تسلیحات حوثی‌ها بوده برای تمام جنگ‌های داخلی که داشته و برای جنگ‌هایی که و یا حملاتی که به عربستان سعودی یا امارات می‌کرد و جاهای دیگه می‌کرده. و این تسلیحات هم بر اساس اون تحقیقاتی که تمام مؤسسات دفاعی اروپایی و آمریکایی کردن خیلی خیلی طیف وسیعی داره. موشک هست، موشک‌های بالیستیک هست، پهپادهای متفاوتی هست. حتی یه وقتی یک کشتی رو ضبط کردن در حدود 40,000 اسلحه کلاشنیکوف و چیزی در حدود چند صد هزار به اصطلاح فشنگ و اینها کشف کردن و همونطور که آقای ندیمی گفت چیزهای مدرنتری هم به حوثی‌ها دادن و این چیزی رو که الان گفتن چیز جدیدی نیست. اینو مدت هاست میدونن، هم آمریکایی‌ها میدونن هم غربی‌ها میدونن. اینکه الان مطرح کرده و اون جمله که شما گفتید آخرش که این تصمیم سیاسی واشنگتن هست که ما بدونیم با این کار چیکار بکنیم، این در حقیقت ما تا الان وظیفه داریم به عنوان نیروهای مسلح در این منطقه دفاع بکنیم از خودمون و یا به حوثی‌ها بعضی از اون راکت‌هایی که در حال پرواز هستن حمله کنیم. ولی اگر بخوایم بریم و منابع تسلیحات حوثی‌ها رو مورد حمله قرار بدیم، این تصمیمی است که نظامیان نمیگیرن، این تصمیم سیاسی که باید واشنگتن بگیره و این خب خیلی معنا داره. به جز فرستادن سلاح و تجهیزات و کمک‌های مالی، چقدر در مورد حضور فیزیکی نیروهای سپاه اطلاعات وجود داره در داخل یمن؟ یکی از بزرگترین سرداران، یعنی که از عالی مقام ترین سرداران سپاه، شهلایی که اصلا معلوم نیست زنده هست زنده نیست، بعضی گفتن مرده، بعضی چیز کردن، در اونجا بوده، مسئول به اصطلاح آموزش اینها بوده. علاوه بر این بعد از اون هم تمام به اصطلاح کسانی که به عنوان سفیر در نزد حوثی‌ها فعالیت می‌کردن از افسران بلند رتبه قدس بودن. علاوه بر این بخشی از این فعالان و مبارزین یا جنگجویان حوثی رو هم در ایران تعلیم میدادن. والیسی جورنال در حدود 3 هفته قبل بود فکر میکنم یک تحقیقات مفصلی رو نوشته بود که در بندر نوشهر در کنار دریای خلیج فارس تمام این اقداماتی رو که الان حوثی‌ها دارن انجام میدن در دریای سرخ کم یا بیش اونجا تمرین کردن. یعنی فعالیت‌های دریایی حوثی‌ها رو هم در ایران بهشون اینا آموزش دادن و دارن استفاده میکنن. و این که الان ببخشید گفتید نوشهر یا بوشهر؟ نوشهر در دریای خزر. بله. و یک چیز دیگری هم که در آوردن این که بندر جاس که در خلیج فارس که تا به حال یک بندر بی اهمیتی بود
تبدیل شده به یکی از جاهای بسیار مهم برای بردن سلاح از ایران برای حوثی ها و این چیزهایی که این تحقیقاتی است که تقریبا تمام مؤسسات دفاعی غرب انجام داد. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. نیویورک تایمز میگه نبود نظارت دولت آمریکا باعث شده از شروع سال 2023 یعنی بیش از یک سال پیش جمهوری اسلامی با 27 نفتکش که تحت پوشش بیمه یک شرکت آمریکایی به نام امریکن کلاب بودن 59 میلیون بشکه نفت به ارزش بیش از 2.8 میلیارد دلار صادر کنه. بنابراین گزارش بیشتر این نفتکش‌ها تحت مالکیت شرکت‌های سوری بوده و با جعل اطلاعات موقعیتشون و تغییر رنگ و ظاهر کشتی به انتقال نفت ایران و دور زدن تحریم‌ها کمک کردند. نیویورک تایمز میگه تحریم‌های آمریکا نتونسته جلوی صادرات نفت ایران رو بگیره و این نفتکش‌ها هم بعد از بارگیری و جعل موقعیت بیشترشون از بنادر چین سر درآوردن. چین در 2 سال گذشته واردات نفت ایران رو 3 برابر کرده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. آرش، نه تنها تحریم‌ها رو دور میزنن، حتی از بیمه آمریکایی هم استفاده میکنن. ببین خب قبلا ایران اینترنشنال خودش تحقیقاتی در این زمینه انجام داده بود. 1-2 تا یادم هست حداقل در طول 1 سال گذشته ما تحقیقات سازمان‌های دیگر از جمله اتحاد علیه ایران اتمی رو منتشر کردیم در مورد خیلی از این شبکه اشباح میگویند به این تانکرهایی که جمهوری اسلامی دارند. بخش تازه‌ای که نیویورک تایمز بهش پرداخته است این به نظر میاد که چیزی که خود نیویورک تایمز یه مفصل توضیح داده است که اصلا چگونه این مقاله رو نوشته است. در پاورقی این مقاله، پاورقیش تقریبا اندازه خود مقاله است، توضیح میدهد متدهایی که استفاده کردن برای اینکه بخوان این تانکرها رو ترک کنن. همونجوری که شما گفتید 27 تانکر از سال 2023 حداقل ترک کردن، بیش از 2000 تانکر رو ترک کردن. 27 تا از اینها حداقل 59 بار نفت ایران رو منتقل کردن با 2 تا از شرکت هایی که کارشون رصد کردن این تانکر هاست و اطلاعاتشون هم به صورت پابلیک بیرون هست. یکیش تانکر ترکرز هست مثلا، اینها رو چک کردن با کمپانی های دیگه مثل کپلر که اونها نفت میزان فروش نفت رو اندازه میگیرن، با اونها چک کردن ببینن تو هر کدوم از این نفتکش ها احتمالاً چقدر نفت است و کجا سر در میآورد. اون مبلغی که شما گفتی 2.8 میلیارد دلار، نیویورک تایمز میگه تنها 9% صادرات ایران بوده است از سال 2023 تا کنون و این 9% اونها میتونن تایید بکنند که حتما این نفت قاچاق شده است. بقیه‌اش رو نیویورک تایمز میگوید به اندازه کافی آدم نداشته است بخواد بذارد روی این پروژه، به اندازه کافی هم نمیشه داشت، تعداد این تانکرها انقدر زیاد هست. از اون طرف امریکن سرویس که همون شرکت آمریکایی که شما گفتید که در واقع به اینها سرویس بیمه‌ای میدهد، دفترش هم در نیویورک هست، از این 20 تا 70 تعداد زیادی رو تا حالا بیمه میکرده است. نیویورک تایمز اشاره میکند به یک جلسه که در کنگره آمریکا برگزار شده بودن 1 سال پیش در مورد شبکه اشباح نفتکش های جمهوری اسلامی به اسم این شرکت اضافه شده، امریکن کلاب اسمش. در واقع اونجا قانونگذاران اسم آوردن از این شرکت به عنوان شرکت بیمه آمریکایی که شبکه اشباح نفتکش های جمهوری اسلامی رو بیمه میکند. نیویورک تایمز میگوید بعد از اینکه کنگره این گزارش رو تحقیق رو بیرون داد و از زمانی که نیویورک تایمز شروع کرده است به این تحقیقات، این امریکن کلاب کمپانی بیمه‌ای که در نیویورک تایمز بهش اشاره شده است 21 دونه از این تانکرها رو بیمه‌شون رو لغو کرده، اما 5 تا از اونها هنوز ادامه دارد. خود امریکن کلاب میگوید مدت‌ها این درخواست‌ها رو بررسی می‌کند، درخواست‌هایی که می‌فرستن، شکایت‌هایی که فرستاده میشه در موردی که ممکن است یک کشتی نفت ایران رو حمل کند به طور غیر قانونی. اما یک تیم 6 نفره دارد این کمپانی، 6 نفر آدم که خودشون میگویند بعضی وقتا روزانه تا صدها شکایت دریافت میکنند. خود این شرکت میگوید بررسی هر کدوم از شکایت‌ها ممکنه چند ماه طول بکشد و رئیس این شرکت هم در گفتگو با نیویورک تایمز در واقع یه جوری شونه خالی کرده است از این مسئولیت. گفته است این وظیفه دولت فدرال هست که به ما بگوید چه نفتکشی در واقع داره نفت غیر قانونی هم میکنه، ما بیمه‌اش رو لغو خواهیم کرد. یک کیسی هم بهش اشاره میکند نیویورک تایمز که یک بار در سال 2013 این شرکت جریمه شده است به خاطر انتقال نفت کوبا، سودان و جمهوری اسلامی. در اون کیس
تنها 1.7 میلیون دلار جریمه شده است. اون هم قول داده به دولت فدرال که دیگه این کار انجام نده. از 1.7 میلیون دلار تقلیل پیدا کرده به 300-400 هزار دلار و کیس رو ستل کردن خارج از دادگاه. خب یه شرکتی که قرار باشد ضررش در کل این داستانا بشه مثلا از سال 2013 تا الان 11 سال بیاید بیمه کنند، نفتکش‌های مختلف رو 300-400 هزار دلار ضرر بکند، خیلی چیز زیادی نیست فرداد. یعنی اونجوری اون وقت میشه تصور کرد که خیلی از شرکت‌های دیگه هم ممکن است پیه اینو به تنشون بمالن که با جمهوری اسلامی کار کنن، درآمد بیشتری داشته باشن، یک ضرر کوچکی هم اینجا به دادگاه پرداخت کنن. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. با لغو حج عمره زائران ایرانی قرار هزینه ثبت نام بیش از 30,000 نفر بهشون برگردونده بشه. معاون سازمان حج و زیارت گفته با توجه به طولانی شدن روند صدور مجوز از طرف عربستان این تصمیم گرفته شده. پیش از این گفته شده بود که این مشکل به این دلیل پیش آمده که زائران ایرانی با هواپیماهای ایران ایر و معراج به عربستان سفر می‌کنند و این دو شرکت هواپیمایی با تحریم‌های آمریکا روبرو هستند. وزیر ارشاد ایران ماه پیش مشکلات فنی هواپیماها رو علت به تعویق افتادن حج عمره عنوان کرده بود. چهارشنبه قبل که در واقع می‌خواست اتفاق بیفته به دلیل یک در واقع اختلافات فنی که بین دو مجموعه هواپیمای دو کشور بود این موضوع به تعویق افتاد. همکارم ماهرخ غلامحسین‌پور اینجا در استودیو با ماست. کم بیشتر از پشت پرده این ماجرا بهمون بگو. فرداد، مثل همه خبرهایی که تو حوزه ایران رخ میده ما با کلی اخبار متناقض مواجه هستیم. همین امروز صبح روز جمعه رسانه‌های داخلی اومدن توی لیدشون و تیترشون اشاره کردن که حج عمره رسما لغو شده. یه چند مثل همین مثلا وبسایت عصر ایران نوشته بود و خیلی از وبسایت‌های دیگه این خبر رو منتشر کردن. چند ساعت بیشتر نگذشت که خود سازمان حج و زیارت اومد تکذیب کرد، گفت ما لغو نکردیم، فقط تعلیق کردیم به دلیل اینکه نمیخواستیم مردم رو ناامید بکنیم. زمان برده طرف عربستانی مجوز صادر نکرده و به همین دلیل هم ما فکر کردیم که فعلا تعلیق کنیم، پول مردم رو پس بدیم. ولی در این حال هم گفتن اگر مثلا دوباره مشکل حل شد اونایی که ثبت نام کردن باز توی لیست قرار دارن. یه چیزی که به هر حال توجه رو جلب میکنه اینه که به نظر میاد خود مسئولان سازمان حج و زیارت هم نمیدونن مشکل کجاست. برای اینکه معاون این سازمان غلامرضا رضایی این اواخر صحبت کرده که آره ما میریم دنبالش، میگیم مشکل کجاست، میگن مشکل فنی هست، بعد وعده میدن که ما این مشکل فنی رو رفع میکنیم، میگن ما پاسخگو خواهیم بود که پاسخگو نیستن. ولی به هر حال سفیر عربستان همین اواخر با وزیر امور خارجه ایران دیدار کرده و قول داده که مشکل رفع بشه. ناوگان هوایی هم اعلام آمادگی کرده، گفتن ما هواپیماهای پیکر رو متوقف کردیم، پروازهاش رو به اروپا و جاهای مختلف اونا رو به اصطلاح نگه داشتیم برای اینکه بتونیم آمادگی کامل داشته باشیم برای پروازهای حج عمره. اما خب به هر حال به نظر میاد که طرف عربستانی تمایل زیادی نداره یا دست کم تا الان نداشته. حالا یه عده از کاربران شبکه‌های اجتماعی و ناظران بر این باورند که با توجه به بالا گرفتن بین جنگ به هر حال اسرائیل و حماس و مداخله ایران و حمایتی که داره از شبه نظامیان یمن میکنه و به هر حال این جنگ و جدالی که بین شبه نظامیان یمن و عربستان هست، طرف عربستانی به یه نوعی تمایلی نداره برای صدور مجوز برای این پرواز. ظاهرا یه عده از زائران هم خودشون اصلا لغو کردن برنامه‌شون رو. آره فرداد، یه چیزی نزدیک 41,000 نفر ثبت نام کردن. خود جمهوری اسلامی بر این باور بوده همیشه که ما مثلا سالانه 5 میلیون یا 6 میلیون متقاضی داریم برای جریان حج عمره، اما واقعیت اینه که امسال 41,000 نفر ثبت نام کردن. از این 41,000 نفر چون قرار بود که اولین پروازها از دی‌ماه 13 دی‌ماه شروع بشه و این پروازها خب انجام نشد، 11,000 نفر انصراف دادن. الان یه تعدادیشون 30,000 نفر باقی مونده هستن که گویا از دیروز شروع کردن به بازپرداخت پول‌های اینها و اینم که احتمالاً خودت بهتر از من میدونی که حج عمره بعد از 8 سال توقف تازه امسال قرار بود که راه بیفته، بعد از سال 1394 در زمان حسن روحانی وقتی که ماجرای به اصطلاح تعرض جنسی به 2 کودک 14 و 15 ساله تو فرودگاه جده مطرح شد و این که گفتن
بودن 2 تا سرباز مسئول بازرسی این فرودگاه به هر حال نوجوانا رو برهنه کردن، همون موقع حسن روحانی دستور داد که متوقف بکنن این به اصطلاح روند حج عمره رو و اون موقع احمد جنتی رو مسئول کرد. احمد جنتی اون موقع وزیر ارشاد بود، طبیعتاً حج و زیارت هم زیر مجموعه وزارت ارشاد، مسئول کرد که رسیدگی کنه به این پرونده. همون سال اتفاقات زیادی افتاد که یکیش بعد از این چند ماه بعد از این موضوع سقوط اون بالابر بود توی مسجد الحرام و اینکه بیش از 100 نفر کشته شدن. از این تعداد خب به هر حال 10-11 نفر ایرانی بودن که کشته شدن. همون سال هم از سر اتفاق جریان حمله اون افراد افراطی به سفارت عربستان پیش اومد که حمله کردن و پرچم عربستان رو آتش زدن و طبعا همه اینها باعث شد که به رغم اینکه عادلت جبیر گفت که ما رابطه دیپلماتیکمون رو با ایران قطع می‌کنیم ولی این ربطی به مسافرت حجاج نداره، با این وصف ولی خب از همون موقع متوقف شده بود سفرها. ممنونم از تو ماهرخ غلام حسین پور، همکارم اینجا در استودیو. وزیر خارجه عربستان هم در گفتگو با حسین امیرعبداللهیان در مورد حضور ایرانی‌ها در حج عمره گفته هیچ ملاحظه سیاسی وجود نداره و رفع مشکل فنی در سازمان هواپیمایی عربستان در گام نهایی قرار داره. پیشتر سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی تاکید کرده بود موضوع صرفاً فنیه و دلیل سیاسی نداره، اما سخنگوی هما لغو پروازهای عمره رو با مسائل صنعت هوانوردی ایران بی ارتباط دونسته. این صرفاً یک مشکل در واقع تکنیکی و فنی هست میان طرفین. هیچ زیرساخت سیاسی در این وضعیت وجود نداره. توافق میان دو کشور برای انجام عمره مفرده عمره‌گزاران ایرانی الحمدلله با جزئیات با در واقع توافق طرفین شکل گرفت. توافق برای انجام عمره‌گزاران ایرانی هست. طرف عربستان و سعودی خودش رو به اون توافق کاملا متعهد می‌داند. ما وجود هر گونه زیرساخت سیاسی در خصوص تأخیر پیش آمده در عزیمت عمره‌گزاران ایرانی به عربستان و سعودی رو نفی می‌کنیم. هم مهدی مهدوی‌آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن با ما. آقای مهدوی‌آزاد، فکر می‌کنید موضوع سیاسی واقعا یا فنیه؟ والا احتمال بیشتر ابعاد فنی باشه، احتمال داره که جوری به مسئله مطمئن می‌دونید این فنی هم به خاطر در واقع بزرگ سختگیری برمی‌داره سیاسی. می‌دونید که خیلی شاید مطمئن نباشن این اولین بار نیست قطع میشه. 2-3 بار در 30 سال اخیر افتاده. آقای مهدوی‌آزاد، صداتون خیلی منقطع هست، نمیدونم شاید صدای بلندگوتون خیلی بلنده، شاید بتونید صدای من رو برای لحظه قطع بکنید ما بهتر بشنویم صداتون رو. والا من دسترسی ندارم، نمیدونم چه اتفاقی افتاده ولی صدای شما هم اینجا الان یه ذره بهتر، ببخشید ادامه بدید. خواهش می‌کنم. ببینید دی‌ماه 1394 به حمله به عربستان سعودی بود که خب عربستان سعودی در واقع روابطش با ایران قطع کرد و همه چیز تعطیل شد. متأسفانه خیلی‌ها ندونن حج عمره حدود 8 ماه 9 ماه قبلش در فروردین 94 توسط طرف ایرانی قطع شد. همون ماجرایی که خانم غلام حسین پور هم گفتش، مسئله تعرض بدون نوجوان که اصلا نفهمید مفصل داستان چیه. حتی مکارم شیرازی بحث تحریم حج رو مطرح کردن، مجلس یک فوریتی آوردن، چندین بار به این اتفاق شبیه این افتاده. کلا بعد از انقلاب 57 ما چندین بحران داشتیم به ایران و عربستان. 2-3 بار کشورها عملاً در درگیری نظامی شدن. یه بار 4 تا هواپیما ایران رفتن، یه بار حمله به تاسیس نفتی عربستان هست. تو 4 کشور با هم درگیر بودن. مسئله کشتار حجاج عربستان هست. ایران عربستان رو کشتار ایران در عربستان هست. ایران عربستان رو متهم می‌کنه که به از جندول حمایت می‌کنه. اعراب ایران رو تهمات سنگینی دارن. ایران دخالت می‌کنه در یمن. چندین طرح ترور کشف شده که ایران می‌خواستن مقامات عرب رو بکشن. معروف‌ترینش ترور عادلت جبیر در ایالات آمریکا. میخوام بگم روابط به قدری خصمانه است که بعضی وقتا واقعا یک مشکل فنی ساده رو هم شاید خیلی آسون نشه حل کرد. ممنونم از شما مهدی مهدوی‌آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن. همزمان با انتشار گزارش‌هایی درباره وضع فاجعه‌بار بیمارستان ناصر، ارتش اسرائیل میگه 10 عضو حماس رو در یورش به این بیمارستان دستگیر کرده. سخنگوی ارتش اسرائیل گفته جنگ افزارهای نظامی در محوطه بیمارستان یافته و همچنین به عملیاتشون ادامه میدن. وزارت بهداشت حماس درباره وضعیت بیمارستان بستری در
بیماران بستری در بخش مراقبت‌های ویژه به شدت ابراز نگرانی کرده. در جبهه شمال هم همزمان با تشدید تنش میان ارتش اسرائیل و حزب الله 3 نفر در حمله دیشب اسرائیل به جنوب لبنان کشته شدند. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو گزارش میده. در 134مین روز از جنگ بین اسرائیل و حماس امروز جنگ به داخل اسرائیل هم کشیده شد و در یک حمله تروریستی یک جوان فلسطینی توانست که 2 نفر از عابرین را در مرکز اسرائیل از پای درآورد. این 2 تن در حالی که در ایستگاه اتوبوس ایستاده بودند، این فرد فلسطینی به سوی اونها آتش گشود. یک سرباز اسرائیلی که از اونجا رد میشد فرد ضارب را با گلوله کشت و این در حالی است که در آستانه ماه رمضان کرانه باختری هم در حین تنش‌های بسیاری هستش و این امکان وجود داره که با رسیدن ماه رمضان تظاهرات و درگیری‌ها مانند سالهای گذشته در صحن مسجد الاقصی آغاز بشه، اما این بار به خاطر جنگ در غزه این امکان وجود داره که تنش‌ها بسیار خشونت آمیزتر هم باشه. برای همین هم هست که ایالات متحده بر اسرائیل فشار میاره که تا قبل از ماه رمضان به گونه این معامله تبادل اسرا را با فلسطینیان انجام بده. در عین حال در شمال اسرائیل هم بار دیگر امروز ما شاهد تبادل آتش بین ارتش اسرائیل و حزب الله لبنان بودیم. امروز یکی از مقامات حزب الله لبنان میگوید که بدون شک این سازمان تا وقتی که نوار غزه در جنگ هست امکان ندارد که آتش را خاموش کند و در مقابل امروز وزیر خارجه اسرائیل کاتس در مونیخ گفت که اگر دنیا بر جمهوری اسلامی ایران و بر حزب الله لبنان فشار نیاورد تا اونها جنگ را به پایان نرسونند و از مرز خارج نشوند، امکان داره که ارتش اسرائیل به زور این مسئله را انجام بده و حزب الله را از مرز دور کنه. بابک اسحاقی، اسرائیل. زلمه خلیلزاد نماینده پیشین آمریکا در امور صلح افغانستان در نشست کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا از توافقنامه دوحه در برابر پرسش‌های اعضای جمهوری‌خواه دفاع کرد. خلیلزاد گفته آمریکا دلیلی برای دوام حضور نظامیش در افغانستان نداشت چون بر رقابت با چین و روسیه متمرکز شد و از سوی دیگه به گفته او با از بین بردن القاعده افغانستان دیگه مرکز مبارزه با تروریسم نبود. با تاکید بر فساد و ضعف دولت در افغانستان گفته تبدیل کردن افغانستان به یک دولت مدرن و دموکراتیک توسط آمریکا غیر واقع بینانه بود. زلمه خلیلزاد مسئولیت سقوط برق‌آسای دولت پیشین افغانستان رو به دوش اشرف غنی گذاشت و گفت اگر او فرار نمی‌کرد گذار سیاسی شکل می‌گرفت و طالبان بنا به توافق قبلی با آمریکا وارد کابل نمی‌شد. میدونید که تا پایان سال 2018 پرزیدنت ترامپ تصمیم گرفته بود که نیروهای آمریکا رو خارج کنه از افغانستان و در این تصمیم فاکتورها عوامل متعددی نقش داشتند. یکی این که اعتماد خودمون رو به رویکردمون در افغانستان از دست داده بودیم و به این نتیجه رسیده بودیم که جنگ بیش از حد به طول انجامیده بود و دیگر این جنگ سرانجامی نمی داشت. پیشرفتی در اون حاصل نمیشد. عامل دیگر این بود که با توجه به شرایط در حال تغییر جهان هزینه این جنگ بسیار بالا بود و آمریکا نیاز داشت که به رقابت با دیگر قدرت‌های بزرگ بپردازه و اونجا متمرکز بشه، مثل رقابت با چین، روسیه و تهدید حاصل از ایران. عامل دیگر این که به لطف فداکاری‌ها، شجاعت و مهارت نیروهای ما افغانستان دیگر در کانون جنگ ما با تروریسم قرار نداشت. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ماست. بخشی از حرفاشو شنیدیم، یه تیکای دیگه‌ش هم بهش اشاره کردم. چه چیزایی برای تو جلب توجه کرد؟ اول اینکه بگم جلسه و پرسش و پاسخ بسیار سختی بوده، طوری که رئیس کمیته روابط خارجی مجلس در ابتدای جلسه به آقای خلیلزاد گفت که چقدر خوبه که خودتون تشریف آوردین، در غیر این صورت ما شما رو به زور می آوردیم اینجا. گرچه آقای مکال واقعا همیشه منتقد سرسخت خروج آمریکا از افغانستان بوده و این نشست دیروز هم یکی از نشست‌های مهمی بود که درباره این مسئله انجام شد. پیشتر تام وست و همچنین خانم رینا امیری احضار شده بودند و شهادت داده بودند. درباره مفاد این
توافقنامه سوالات خیلی زیادی مطرح شد و مسئله چگونگی خروج آمریکا از افغانستان هم سوالهای خیلی جدی از آقای خلیزاد پرسیده شد. مهمترین سوالی که شاید بهش اشاره کرد که از آقای خلیزاد پرسیده شد این بود که چرا موادی که شما در این توافقنامه آورده بودید عملی نشده و آقای خلیزاد تمامی این مسئولیت ها رو به گردن رئیس جمهور پیشین افغانستان اشرف غنی انداخت و گفت که ما توافقاتمون رو انجام داده بودیم مبنی بر این که مشروط بر این که اشرف غنی از کابل فرار نمی کرد و در حکومت می ماند و ممکن بود که خیلی زود گفتگوهای بین افغانی شروع بشه. کاملا تبرئه کرد خودش رو ولی گفت که بالاخره ما این توافقنامه رو انجام دادیم ولی مسئولیتی که انجام نشد به خوبی متوجه رئیس جمهور پیشینه. چه در صحبت‌های او چه در کلیت این جلسه چه تصویری می‌شد دید در مورد رویکرد و آینده روابط ایالات متحده با طالبان؟ آقای خلیزاد در صحبت‌های دیروزش خب هیچ نکته جدیدی نداشت. تمام قد دفاع کرد از این توافقنامه، همینطور که جان کربی بعد از این جلسه استماعی صحبت کرد و او هم دفاع کرد و گفت ما به اندازه کافی درباره این خروج وضاحت دادیم و توضیحات دیگری و بیشتر از این نداریم. ولی نکته مهم دیگری که در ادامه صحبت‌های خلیزاد میتونیم بهش اشاره بکنیم این بود که بعضی نکاتی رو که اشاره کرد هیچ کدام اینا در توافقنامه نبود. مسئله حقوق زنان که میگه که ما طالبان به ما این وعده رو داده بودند که ما زنان رو اجازه میدیم که درس بخونن، کار بکنن و در جامعه حضور داشته باشن، اما الان میبینیم که خب بر اساس گزارش یونامان 96% خانم ها میگن که ما این حکومت امارت اسلامی رو اصلا نمیخوایم به رسمیت شناخته بشه. که یکی از سناتورها هم اتفاقا به این موضوع اشاره کرد ولی آقای خلیزاد خیلی به نرمی این یک جوری پاسخ داد که اصلا در واقع هیچ پاسخی رو ما دریافت نکردیم. مسئله بعدی که اشاره کرده بود به این بود که ما گفت قرار بود که ما نه تنها ما همه نیرومون رو خارج نکنیم آمریکا بلکه یک تعداد از نیروهای آمریکایی در افغانستان باقی بمونن. این نکته بود که خیلی زیاد به اون اشاره نشده بود تا پیش از این. در متن توافقنامه میگه که تمام نیروهای نظامی و وابستگان اون به آمریکا و متحدان نظامی آمریکا در افغانستان باید تمام اونها از افغانستان خارج بشن. اما آقای خلیزاد دیروز گفت که ما تعهد داشتیم، ما یک قراردادی داشتیم با امارت اسلام با طالبان اینکه یک تعداد از نیروهامون رو نگه داریم. اما باز هم اشاره به همون خروج شتاب زده رئیس جمهور و گفت به خاطر اون مسئله ما تمامی نیروها رو بیرون کردیم. اما یک مسئله مهم دیگر از این مفاد توافقنامه دوحه مسئله استفاده از خاک افغانستان توسط گروه‌های تروریستی بود که اینو شورای امنیت سازمان ملل خب چند وقت پیش گزارش رو منتشر کرده بود و گفته بود که ما شواهدی رو داریم که القاعده بعضی پایگاه‌هایی رو در بعضی ولایت‌های افغانستان ایجاد کرده و امارت اسلامی از این موضوع آگاه است و همکاری نمی‌کنه، در حالی که قبلا هم کاخ سفید گفته بود که امارت اسلامی واقعا داره همکاری می‌کنه. حتی کشورهای همسایه هم گفته بودند که در مبارزه با تروریسم داره همکاری می‌کنه. آقای خلیزاد دیروز به این مسئله هم اشاره‌ای نکرد، اما یک جمله شد که جمله گفت که دیروز خیلی بازتاب پیدا کردیم بود که فصل پایان افغانستان مونده و ممکنه این فصل پایانی راهگشای سیاست‌های آینده آمریکا در افغانستان باشه. ممنونم از تو رازی دانش، همکارم اینجا در استودیو. کنفرانس امنیتی مونیخ از امروز در همین شهر آلمان آغاز به کار کرده. کامیلا هریس معاون رئیس جمهوری آمریکا و آنتونی بلینکن وزیر خارجه این کشور هم در این کنفرانس بر تعهد آمریکا به دفاع از امنیت متحدانشون تاکید می‌کنند. ینس استولتنبرگ دبیرکل ناتو در مصاحبه مطبوعاتی در حاشیه کنفرانس امنیتی گفته اتحادیه اروپا از روز اول حمله نظامی روسیه به اوکراین تا امروز در کنار ناتو و مردم اوکراین ایستاده. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. آقای سمیعی، دقیقاً هفته دیگه همین موقع میشه 2 سالگی حمله روسیه به اوکراین و همزمان هم هست حالا با امروز با کشته شدن یا مرگ آقای ناوالنی. چقدر فکر میکنید که متحدان آمریکا در اروپا به خصوص در این کنفرانس امنیتی مونیخ الان تمرکزشون بیش از گذشته متوجه روسیه خواهد شد؟
با درود به شما و مردم عزیز ایران. اگر که تمرکزی نداشتن دیگه 100 برابر شد، برای اینکه تا اونجایی که گفته بودند همه سخنرانان به خصوص از امریکا و اروپا قرار بود در زمینه حمایت بیش از پیش از اوکراین صحبت بکنن و دوم در مورد همبستگی ناتو، همونجوری که شما فرمودید که یک مقداری صحبت‌هایی شده بود که یک شک و شبهه ایجاد کرده بود، قرار بود که این همپیمانی بیشتر در موردش صحبت بشه. حتی همه سخنرانیان به این ترتیب نوشته شده بود. اما با کشته شدن آقای ناوالنی مسئله کاملا برگشت و الان همه تمرکزها باز رفته روی روسیه و قدرت نمایی هایی که آقای پوتین داره میکنه و بر کسی هم پوشیده نیست. در چند روز آینده در روسیه قراره که یک شبه انتخاباتی باشه در زمینه ریاست جمهوری. همه نتیجهش رو هم میدونیم چه خواهد شد، ولی الان تمرکز بیشتر بر روی این خواهد بود که چگونه با این تعرضات بیش از پیش پوتین و قتل هایی که انجام میده باید مبارزه بکنن. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. همطور که در ابتدای برنامه هم اشاره کردم، در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به موضوع مرگ الکسی ناوالنی، مخالف سرشناس روسیه در زندانی در نزدیکی قطب شمال در فدراسیون روسیه خواهیم پرداخت. فعلا اما این بخش اول برنامه 24 رو با همین تصاویر زنده‌ای که از کاخ سفید می‌بینید به پایان می‌بریم.